سلام دوستان. امروز اومدیم من و مامانم با همدیگه براتون مربای به درست کنیم به 2 روش مختلف. من مربای به مجلسی درست میکنم. من مربای به ارگانیک درست میکنم. مربایی که من درست میکنم مجلسی تره و خوش رنگ تره. مربایی که من درست میکنم طبیعیه، خوشمزه است و مقویه. مربای من رو میتونی جلوی مهمونات بذاری. مربای من رو میتونی برای خانوادت، دوستان و عزیزانت بذاری. مربایی که من درست میکنم میشه این. مربایی که من درست میکنم میشه این. تو کامنت ها برامون بگید شما کدوم مربا رو بیشتر دوست دارین. ممنون میشم اگه برای اولین بار کانال منو میبینی کانالمو سابسکرایب کنی و اون زنگوله خوشگلرم بزنی که ویدیوهای بیشتری بهت نمایش داده بشه تا از من حمایت کنی تا بتونم ویدیوهای بیشتری رو درست کنم. ممنونم. ممنون. بریم که با هم دیگه شروع کنیم. اول از همه این به‌ها رو میشورید و اون پرس هایی که روش هست رو کامل میگیرید. حالا میریم برای خرد کردنش. حسه های داخل به رو میگیرید. این دونه های به رو بهتر جدا کنید و بذارید داخل یه ظرف آب جوش بریزید روش و بذارید لعاب بندازه. لعابی که به دست میاد ازش رو بریزید داخل مرباتون. من هر به رو 8 قسمت کردم. مامانم هم همینطور. این به ها بهتره نه زیاد درشت باشن نه زیاد ریز باشن. این اندازه نرمال تیکه های بهه. اینم از مال مامانمه که تقریبا همون اندازه است. بریم برای درست کردن مرباها. به های خرد شده رو وزن می‌کنیم. به من 750 گرمه. به رو می‌ریزیم داخل ظرفمون که بهتر ظرف مسی باشه. اگر نداشتید ظرف روحی هم میتونید استفاده کنید. این 2 تا ظرف باعث میشه مربای شما قرمز بشه. روی به ها باید آب بریزیم به قدری که روی به ها رو بپوشونه. اول با در باز میذاری بپزه تا زمانی که شروع به جوشیدن بکنه. بعد از اینکه شروع کرد به جوشیدن درش رو میذارید. به محض اینکه شروع کرد به جوشیدن ممکنه یک کوچولو کف روی به ها ببنده. اون کف رو بگیرید. تا اینجا شعله گاز زیاد بود. حالا شعله رو کم میکنیم و در قابلمه رو میذاریم. بین 20 دقیقه تا نیم ساعت بهش زمان میدید تا به‌ها تقریبا نرم بشن. حواستون باشه به‌ها رو زیاد نپزید تا له نشن. یه کوچولو هنوز سفته، یعنی نوبت اضافه کردن شکر است. کاملا نرم نشده، یه کوچولو سفتیشو داره ولی نرم شده. این دونه های به که گذاشتم حالت ژلاتینی گرفته به خودش.
حالا این رو از یه صافی عبور میدم و میریزم داخل مربا. وقتی به این مرحله رسید نوبت اضافه کردن شکره. میزان شکر بسته به ذائقه شماست. اگر میخواید مرباتون کم شیرین باشه 70% بهی که وضع کردیم رو شکر میریزید و اگر میخواید مرباتون شیرین باشه 80%. اگر میخواید خیلی شیرین باشه نصف نصف. شکر رو بهتر اول کار اضافه نکنید تا باعث نشه که مربای شما سفت بشه. اگر بهایی که خریدید ترشه میزان شکر رو بالاتر بریزید. میزان شعله رو کاملا کم کنید یا از یه شعله پخش کن استفاده کنید. در به رو بذارید و بذارید نم نم بپزه. میزان زمان پختش 1.5 الی 2 ساعت ممکنه طول بکشه. حتما زیر به باید کاملا کم باشه. این الان 1 کیلو به بود. من خرد کردم، شستم و خوش کردم. الان ریختم توی گاولامه. دوباره الان هر به ازای 1 کیلو بهی که ما خرد کردیم داریم 2 لیوان شیره اضافه میکنیم. آبو به قدری میریزیم که روی بهها رو بگیره و درشو میذاریم که به جوش بیاد. وقتی مربا به این غلظت در اومد یه مقدار خیلی کم در آخر پخت بهش آب لیمو اضافه میکنیم که شکرک نزنه. برای اینکه بدونید غلظت آب مربا کافیه یا نه یه مقدار از اون رو بریزید روی دستتون. 2 تا دستتون رو به آرامی از هم باز کنید. اگه همچین حالتی بهتون داد یعنی آب مربا کافیه. این سرد بشه غلیظ‌تر هم میشه. اینم از رنگ مربا. اینم از مربای خوش رنگ و خوش طعممون. من با خلال بادام و پسته تزیینش کردم. شما میتونید از گردو و یا هر مغزیجات دیگه ای هم براش استفاده کنید. حتی میتونید داخل مربا موقع پخت تو آخر پخت بهش اضافه کنید. درست کنید و ازش لذت ببرید. مربای ما الان حاضره. 1 کاشق گلاب میریزیم، اونم اختیاریه. من با گلاب بیشتر دوست دارم. میذاریم یه جوش کوچولو میزنه. و خاموشش میکنیم. این مربا احتیاج به آبلیمو نداره، شکرک نمیزنه، کاملا سالم و طبیعیه. فقط خانوما حواستون باشه مربای به با شیره نباید به اصطلاح بیشتر از اندازه بجوشه. حواستون آخراش باید خیلی بهش باشه
چون بیشتر از اندازه بجوشه تلخ میشه، میسوزه، تلخ میشه. درست کنید و ازش لذت ببرید. درست کنید و با عزیزانتون میل کنید. گرمه شد. اینجا گرمه شد. خب شاله تو موفق